بهتره که جنایتکار اصلی رو بشناسیم. اون حزبی که هر زمان سر کار تو امریکا آمد باعث جنگ شد، باعث خونریزی شد، باعث جنایت و شکنجه و نابودی خانواده ها شد، اونو باید بشناسیم. وگرنه به قول معروف سربازان نیابتی اونا، گروه های نیابتی اونا نیابتی هن. درست جنایت انجام میدن و دیر و زود به سزاشون میرسن، چون هرچی بیشتر جنایت انجام بدی راه برگشتی دیگه وجود نداره و الان هم یکی یکی دارن محو میشن. ولی به هر صورت نباید فراموش بکنیم که اونا بودن که این اتفاق افتاد و تمرکزمون رو نذاریم روی تهران، تمرکزمون رو وسعت بدیم و حواسمون باشه اونا آدمایی رو میسازن مثل شبکه‌هایی که ساختن، مثل تلویزیونایی که ساختن، آدمایی رو میسازن که بیان بگن اینه و اینه که قراره جایگزین بشه. نه، اونی که قراره بیاد از تو دل خود مردم میاد، اون حرفایی رو میزنه که وابسته به هیچ جا نیست و مطمئن باشین وقتی که وابسته نباشه غربی‌ها حمایتش نمیکنن و اونجا براتون جای سوال میشه که گذشته هم همچین اتفاقی افتاده. و برای من شخصا هیچ شکی نیست که انقلاب ایرانی انقلاب ساختگی بوده، جنگی که تو ایران شد جنگ ساختگی بوده برای بقای گروه های نیابتی غربی ها بوده که تو ایران بودن. و من یه شهروند ایرانی پرسشگریم اینه شما چرا از غربیا، فرانسه، انگلیس، آمریکا، آلمان، چرا کشوری که این همه جنایت انجام داده از زمانی که آوردینش سر کار تا الان هنوز دارین باهاش صحبت میکنین، هنوز سفارت داره، هنوز سر میز میشینین باش، آدمایی میان میشینن سر میز که اصلا صحبت کردن براشون سخته، آدمای کاملا بی سواد از خودشون، از مردم و وقتی که دو کلمه حرف میزنن آدم خندش میگیره، از رئیس جمهورش گرفته تا زیر دستای اونا آدما. تو همیشه من گفتم یه سری آدمای مترسک رو میارن، خب این مترسک ها یه سری مشاوره هایی دارن که تحصیل کردن و اونا این مشاوره ها رو میدن و حتی با دادن این مشاوره اونا خود اون رئیس جمهور یا اون رئیس اون قسمت نمیتونه اینا رو ادا بکنه به خاطر اینکه کاملا بی‌سواده. و ما باید حواسمون به این چیزا باشه. به نظر من بحث زیاده ولی فعلا تا همینجاش به نظر من بحثمون خیلی جالب بود. هدف من از این بحث فقط این بود که آدمایی مثل خود من، نه آدمایی که آب شدن، ذوب شدن یا وابستن به غربیا یا به شرقیا، نه آدمایی که آزاد و آزاده هستن، اینا بدونن که وسعت دیدشون رو ببرن سمت اون کشورهایی که دیگه با مدرک و سند اومدن گفتن ما دخالت کردیم، ما به ایران، به جمهوری اسلامی پول دادیم، ما برای بقاش تلاش کردیم. زمانی که سال 88 بود مردم داد میزدن اوباما رو پشت کرد به مردم و بعد از اون همه جنایت در انتهای دوران به نظر من ننگین ریاست جمهوریش اومد به جمهوری اسلامی پول داد، میلیاردها دلار پول داد که بقاش رو ادامه بده چون تضعیف شده بود. بعد از اون سال 98 بعد از اون داستان مهسا و حمایت شدن، فقط تو یه دوره ای ما امیدوار بودیم که همه چی عوض بشه ولی خب بازم دموکرات ها نذاشتن. اونم دوره پرزیدنت ترامپ بود و داشت به نتیجه میرسید، داشت سیستم جهانی رو عوض میکرد ولی نذاشتن. ولی دوباره اومده، امیدوارم این بار جواب بده و فقط حواستون باشه به شبکه‌های خارجی، فقط حواستون باشه به آدمای ذوب شده در غرب، ذوب شده در شرق، آدمایی که ایرانی نیستن، آدمایی که فقط به دنبال پولن. چون اگر ایرانی اصیل باشی
اگر ایرانی باشه که پدر معنوی شاهی بود که این همه زیبایی رو تو ایران به وجود آورد، از پدرش از قاجار گرفت، ایران نابود بود، تو کپرها زندگی میکردن، رسوندش به جایی که باعث افتخار بود تو منطقه. و اگر میخواین اونجوری باشین و الگویی از اون پدر معنوی بگیرین، حواستون باشه به شبکه‌های وابسته به غرب، شبکه‌های داخلی، کارشناسایی که میارن، حتی کارشناسای داخلی که دارن الان خیلی با داد و هوار راجع به مدیریت ایران و رهبری و راجع به رئیس جمهور و اینا راحت حرف میزنن تو خود ایران. اینا سیستمیه که اووردن، مثل زمانی که سال 88 شد برنامه داشتن که یه سری کانالای تفریح و سرگرمی بیارن که حالا به قول معروف یه کسی اونور آبیا رو نگاه نکنه، ولی این ظاهر قضیه بود که بخوان دیدگاه و فرهنگ مردم رو یواش یواش عوض بکنن و بازی‌های جدیدی رو رقم بزنن توی سرکوب، توی داستان‌های دیگه. و هر کی هم ازشون جدا میشد راحت ترور میشد، اون ترورهای واقعی، نه این ترورهایی که حالا جسد رو نشون میدن ولی خب بعد که فیلم برداری تموم شد بلند میشه میره سر خونه زندگیش. نه، فقط حواستون باشه دیدگاهتون به اون ور باشه. ضربه مهلکی که ما خوردیم و هنوز هم گیجش هستیم و دموکرات‌های آمریکا زدن با کمک انگلیس، فرانسه، سازماندهی آدمای مختلف توی غرب. حالا اومدن گفتن حزب فلان حزب اون، اینا همه مزخرفه. این سری آدم اونجا طراحی کردن، گرونی رو تو ایران با تعرفه ها آوردن. خیلی ساده نگاه کنید، نمیخواد تو عمق قضیه برید، چون هر موقع کسی میخواد تو عمق قضیه ببرید میخواد به شما یعنی میخواد شما رو فریب بده. خیلی ساده نگاه بکنید. یه همچین اتفاقی افتاد، تعرفه ها رو بردن بالا، گرونی شد، اون آدما اومدن شروع کردن از همون آزادی هایی که میگن نبود استفاده کردن، اعتراضات رو راه انداختن فلان، و یواش یواش اون چیزی که غربی‌ها میخواستن اتفاق افتاد. برای همین سر افعی و مار تو واشنگتن بود. حالا با اومدن پرزیدنت ترامپ امیدوارم اونجا رو جارو بکنن، خود از تمیز بکنن، اون مردمی که من کشورهای مختلف اونجا خیلی زیاده تمیزش بکنن و رسوا بکنن اونا حزبایی که ساپورت کردن گروه هایی که بهش میگفتن گروه های تروریستی. چون به نظر من هیچ گروه تروریستی نمیتونه خودشو نمایان بکنه مگر اینکه یه قدرتی پشتش باشه. من نمیتونم برم 50 نفر رو دنبال خودم با اسلحه راه بندازم تو خیابون بدون اینکه هیچکی منو ساپورت کنه. نه، خیلی راحت دولت‌ها نابودش میکنن. ولی اگر قدرتی پشت اینا باشه، هم از نظر سیاسی هم از نظر پیامایی که میدن، بهشون میگن کاری با اینا نداشته باشین، اگه کار داشته باشین فلان میکنین بهمان میکنین، اینا یواش یواش گنده تر میشن و میشن یه گروه تروریستی که خواسته های اونا رو پیاده کنن. یه مدت جنایت کنن، اسلحه بفروشن، فلان کنن، اسلحه خونه ها رو خالی بکنن، از اونور با کشتن آدما بیان بگن که آره بیاین تبلیغات حقوق بشری بکنیم، بیاین این کارو بکنیم، یه عده از این وسط پول میخورن و ولی در اصل داستان اینه که شما متوجه بشین که کار خود اوناست. هیچ گروه نیابتی نمیتونه اینقدر دووم بیاره مثل جمهوری اسلامی، مگر اینه که یک قدرتی پشت اون باشه. حالا جمهوری اسلامی باشه، طالبان باشه، القاعده باشه، مسخره ترینشون داعش باشه، تمام اینا. و وقتی بعضی اخبار رو میبینیم راجع به این موضوع اینقدر خنده دارن متوجه میشین دروغ تا چه حد آشکاره. ولی به هر حال آدمایی که اون دوران رو دیدن زمان شاه و ماهایی که اونا رو اون دوران چندین ساله رو توی چند فریم فیلم دیدیم، میگیم که اون آدمی که اونجا بود و به ایران خدمت کرد و بعد غربی ها زدنش
و برای اینکه نمیخواست مردمش رو مثل بشار اسد و جمهوری اسلامی و طالبان نابود بکنه، خون مردمش رو با حمایت غربی‌ها بریزه، راحت از ایران رفت. اگر میخواین اون پدر معنوی با اون افکار رشد و تکامل و یه آدمی که چندین سال جلوتر از خودشون میدید درست ایرانی باشین و به قضیه نگاه بکنین، این بازی هایی که راه انداختن رو بهش توجه نکنین. اصل داستان حمایت غربی هاست، وگرنه اینا شاید تو همون کوی دانشگاه از بین رفته بودن. بعد از اون تو سال 88 نابود شده بودن، ولی حمایت اونا بود که دوباره برگشتن. به هر حال این یک سری صحبت هایی بود که دوست داشتم بکنم و به عنوان یه انسان، یه کسی که از آزادی بیان میتونه استفاده بکنه، درد دلمو بگم، نظریاتمو بگم، پرسشگریمو بگم بیشتر. این برام جای سواله که چرا این همه جنایت یه حکومتی انجام میده مثل جمهوری اسلامی یا مثلا رژیم سوریه بشار اسد، این همه سال میمونن ولی هر موقع که اونا اراده بکنن خیلی راحت یک هفته‌ای یک کشوری رو میگیرن و یه آدمی که تا دیروز تروریست بوده کراوات میزنه میاد اون وسط و حالا میشه مدعی حقوق بشر. خب این داستان با عقل جور در نمیاد، با منطق جور در نمیاد، فقط با یه چیز جور در میاد: قدرت، پول، زور. برای همین آگاه باشیم، بیشتر پرسشگری بکنیم و اینم بدونیم آدمایی که وابسته به نظام حاکم بر ایران بودن، بچه هاشون زمانی که به بهانه‌های مختلف فرستاده شدن به کشورهای غربی، کلی پول، امکانات از ایران بردن. اونجا خودشون شروع کردن، یه عده زیادی از اونا شروع کردن به توسعه فعالیت‌های خودشون. اونا همون آدمایی هستن که الان طرفداری از جمهوری اسلامی میکنن، عده‌ای ظاهراً، عده‌ای پشت پرده. و حواستون به اونا هم باشه. اونا بی دلیل از کشور نرفتن، اونا برای درس خوندن از کشور نرفتن بیرون. اونا هدفدار بودن. همون جوری که اختلاسگره بی دلیل از کشور نفرستادنش بیرون. اون همه ثروت، اون همه باجی که داده بودن الکی نبود، اون همه ثروت الان رفته بیرون و نگه داشته شده برای روز مبادا. اونا بی دلیل بیرون نرفتن، اونا اختلاسگر نیستن، اونا کاملا مامورای حمایت شده از قبل و مامورای جمهوری اسلامی هستن که اونجا هستن. حالا کی زیر پاشونو خالی بکنن که بعید میدونم، مشخص نیست، ولی میتونن غیبشون کنن، میتونن یهو بگن مردن ولی جای دیگه برن زندگی بکنن با یا هویت دیگه و یه داستان دیگه. اینا چیزای ساده‌ای که ما میدونیم. یه آدم معمولی میتونه چندین بار هویتش رو عوض کنه و تو کشورهای مختلف زندگی کنه، آبم از آب تکون نمیخوره. برای همین اینا چیزایی نیست که آدم دیگه که نه توی فیلم ها و سریال ها میشه دیدشون، نه تو واقعیت هم همچین چیزی هست. برای همین همیشه پرسشگر باشین اون آدما کجان، اون عده‌ای که به وسعت 20,000 نفر از ایران رفتن کجان، اون آدمای وابسته به اینا که پشت پردن و همیشه خاموشن رفتن بیرون، اونا الان دارن چی کار میکنن؟ اینا سوال و پرسشگری هست. چرا کشورهای غربی به وابسته های اینا اقامت داده، شهروندی داده که بعداً بخواد دوباره برای تبلیغات خودش بیاد بگه من شهروندی اینا رو باطل میکنم؟ این همه مدت اینا اونجا چی کار کردن؟ اینا جای سواله و باید نسبت به اینا تمرکز کرد و فکر کرد. ولی ایرانی که پدر معنویش اون آدم بزرگی بود که توی ایران بود، هیچ وقت فریب تحلیلگرای داخل ایران و تحلیلگرای خارج از ایران رو نمیخوره. خودش آگاه شده توی 10-15 سال اخیر به یه رشد سیاسی و عقلی رسیده که میدونه که کیا دارن بازی میکنن، کیا وقتی صداشون بیش از حد بالا میره به چه دلیلی.
ولی حواستون خیلی باشه به آدمایی که بیرون اومدن، آدمایی که بیرون اومدن به بهانه خریدن خونه و خونه‌های میلیون دلاری که کشورهای همسایه میخرن. اینا ثروت ایران رو آوردن بیرون برای روز مبادا، ولی خیلی هاشون مشخصن، خیلی هاشون اصلا مشخص نیستن و به هر روزی توسط همون آدمایی که به اون پدر معنوی شاه ایران ارادت داشتن و قبولش داشتن و اون بزرگیشو میدیدن یا دیدن الان، حتما این آدما رو رسوا خواهند کرد و نمیذارن ثروت ایران رو غربی ها بیش از این چپاول بکنن و بعد در اختیار گروه نیابتی خودشون جمهوری اسلامی قرار بدن به بهانه های واهی. مرسی از اینکه نشستی حرفای منو گوش دادی. خیلی حرف زدم و امیدوارم تو بحث بعدی بتونیم به عنوان یه شهروند، به عنوان یه آدم عادی بتونیم حرفمون رو بزنیم و دیدگاهمون رو بیان کنیم.